به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. شعری از حمید مصدق با نام سیب دندان زده. تو به من خندیدی و نمیدانستی من به چه دلهره از باغچه همسایه سیب را دزدیدم. باغبان از پی من تند دوید، سیب را دست تو دید. غضب‌آلود به من کرد نگاه، سیب دندان زده از دست تو افتاد به خاک. و تو رفتی و هنوز سال هاست که در گوش من آرام آرام خشخش گام تو تکرار کنان می دهد آزارم. و من اندیشه کنان غرق این پندارم که چرا باغچه کوچک ما سیب نداشت.